من برنامه رو باز کنم. نه، فایل با گوشی باز نمیشه، حتما باید روی لپتاپ باز کنید، لپتاپ یا کامپیوتر. دیروز گفتم بهتون. فایل تمرینی اگه منظورتون هست بعد از وبینار بهتون میرسونم. برنامه که نصب کردین دیگه، اون برنامه رو لپتاپ هست، بعد فایل بهتون میگیم که چجوری باید دریافتش کنید. بعد از وبینار براتون میفرستم تو گروه واتساپ. خب فکر کنم اکثریت اومدن. ترجیحاً تایپ کنید چون صدا وصل میشه، یه ذره اینترنت ضعیف میشه با توجه به اینکه با لپتاپم بهتون نشون بدم. موقع پرسش پاسخ که ساعت 5:30 شروع میشه، اون موقع صداتون رو باز میکنم. خب سلام. قراره که امروز با هم دیگه برنامه استرومتریکا رو کار کنیم و با نحوه کشف سیارک آشنا بشیم. من برای اینکه اینترنت اذیتتون نکنه و یه موقع قطع نشین، تصویر خودم رو قطع میکنم و میریم رو صفحه استرومتریکا. اشتراک گذاری کردم براتون. خب دوربین رو قطع کنیم. اکثریت هم که اومدیم.
اگر قطع بشه. خب دوربینمون قطع شد. تصویر رو همه دارین؟ تصویر صفحه نمایش رو خیلی هم خب ما بریم رو صفحه استرومتریکا که یه همچین چیزیه. اینو یه دقیقه ببندم. وقتی که نصب میکنید یه همچین صفحه سیاهی براتون میاد. خب یه همچین صفحه سیاهی براتون میاد که یه تایمر خاصی داره. واسه من الان 5 دقیقه باز شد برنامه. امکانش هست با توجه به سرعت اینترنتتون تا نیم ساعت هم طول بکشه. امیدوارم مشکل نداشته باشه. و در آخر سر یه پیغامی توی این خط آخر میده که زده c:/astrometrica.exe. خب این که اومد، این فایل سیاه رنگ رو میبندیم، صفحه سیاه رنگ رو میبندیم و این صفحه براتون باز میشه و وای میسیم تا این لودینگ بشه. کامل لود که شد اینا همشون براتون باز میشن و میتونیم کار شروع کنیم. تصویر رو نداریم. خب یه بار قطع میکنم، دوباره قطع میکنم. خب الان تصویر اومد. آره احتمالا اینترنت بچه هم ضعیف باشه. این بالا این علامته باید حتما سبز باشه براتون. اگه سبز نیست اینترنتتون مشکل داره. خب بریم ادامه. فعلا وایسیم این لود بشه. موقع نصب که مشکلی نداشتیم چون یه 2-3 نفر پیام داده بودن خطا میداد. خب تو درایو دی، چون حالا درایو دیمون درایو اصلیمون نیست، یه ذره مشکل داره. حتما تو درایو سی نصب کنیم تا حد امکان که مشکلی نداشته باشه. خب این باز شد تو صفحتون هم که هست احتمالاً. آره لینک تو گروه واتساپ هست، فعلا ثبت کنین برنامه پیش بره. یه همچین صفحه‌ای براتون باز میشه که این بالا فایل های مختلفه که باز کنید هر کدوم یه چند تا گزینه میاره براتون و ما با اینا زیاد کاری نداریم فعلا تا این بخش رجیستریشن که حالا بعدا بهتون میفرستم که چجوری رجیستر کنید و برنامه براتون تا نامحدود باز بشه. این پایین الان براتون احتمالا زده باشه تا 100 روز برنامه بازه. اگر بخواید رجیستر کنید بخش هلپ این بالا که میبینید وقتی کلیک کنید یه بخش رجیستر داره، اونو بزنید. بخش لایسنس IASC رو تایپ میکنید
و بخش K باید بزنید که اگر اشتباه نکنم سرچ بود. حالا براتون ارسال میکنم که درستش چی هست. اینجا ما یه آچار آبی رنگ داریم. اگر ببینید نصف مشکلاتمون با همین آچار آبی رنگ درست میشه. خب و بعد از اون ما 3 تا اینجا پوشه داریم که با پوشه اول و دوم کاری نداریم. با پوشه سوم فایلایی که برامون از سمت ناسا ارسال میشه رو بارگذاری میکنیم تو این برنامه و ما بقیه کارا با این دوتا که الان غیر فعاله انجام میشه و باقی دکمه ها رو کاری باشون نداریم. یعنی این بخش، این علامت آبی رنگی که دانلود حالا بماند برای بعد، از این علامت آبی رنگی که روش ضرب زده شده به بعد ما باشون کاری نداریم. اینا برای جستجوهای پیشرفته تره که فعلا نیازی نداریم. این پایین چند تا نوشته میبینید که نوشته گایا. این تلسکوپی هستش که تصاویر برامون از این گرفته میشه و ارسال میشه. تلسکوپ گایا الان توی فضا و کارش رو داره انجام میده. عکس برداری میکنه و برای ما آدمایی روی زمین میفرسته. بعد اینجا این پایین حتما باید علامت جی مگ باشه. اگر به جای جی حرف دیگه ای هست بهم حتما تو واتساپ بعد از وبینار بگید که درستش کنیم. اینجا اگه جی نباشه بعداً به مشکل میخوریم. و اینجا هم احتمالاً الان براتون astrometrica.cfg نوشته باشه به جای PS1 یا PS2. خب بریم برای ادامه. ما از این علامت پوشه که گفتم سومیه بزنید روش، یه بخشی باز میشه که میگه فایلتون رو انتخاب کنید. من میام از فایلایی که قبلا داشتم استفاده میکنم براتون. خب به جای گایا چی زده تاها جان؟ فایل رو انتخاب کنیم. بعد شما فایل رو که باز کنید، حالا بهتون میگم، بذار این فایلم انتخاب کنیم از اینجا، فعلا ببندیمش. بهتون یه فایلی به این شکل داده میشه که فایل زیپ شده هستش به این شکل اگر اشتباه نکنم. فایل رو پیدا کنیم. این فایل ps1.newpractice 1 رو میبینید. یه همچین فایلی بهتون داده میشه که شما باید اینو روش کلیک راست کنید، extract here یا extract فایل رو بزنید و یه همچین این پوشه با فرمت فیتس. خب ما این پوشمون رو میبندیم و میایم اینجا بازش میکنیم. زده ppmxl. خب اونو درستش میکنیم. بعد وبینار بهم پیام بدین درستش میکنیم. ما اینجا این پوشه رو میزنیم، این فایلمون رو انتخاب کنیم. فایلمون کوش 2025 اپریل می تیم 1 فایلمون انتخاب شد. ما اینجا هر 4 تا تصویر رو باید انتخاب کنیم. یه دونش رو انتخاب کنیم بعداً به مشکل میخوریم. حتما باید 4 تاش باز بشه و اوپن رو میزنیم. یه همچین صفحه لودینگی میاره و وای میسیم تا عکسامون لود بشه.
این عکس‌ها واسه ناسا که برای دوره‌های قبلی پارسال و سال قبل بهمون داده به عنوان تأمین. خب عکس‌ها که باز بشن 4 تا عکس می‌بینید. 1 2 3 و 4. نه فعلا شماها کاری نداشته باشین، فعلا کار رو ببینید تا بعدا بهتون بگم، چون الان شما فایلی ندارید. این 4 تا عکس که باز بشه، خب 4 تا عکس که باز بشه باید یه کاری انجام بدین. چه کاری؟ اینجا قبل از اینکه فایل رو اکسترکت کنید یه اولش عنوانی زده قبل از این خط فاصله، اگر زوم بشه. آره یه عنوانی زده این شکلی، زده PS1 خط فاصله نیو پرکتیس خط فاصله 1. این PS1 نشون دهنده اینه که عکس ما از کجا گرفته شده. بچه ها فایل براتون میفرستم، فعلا گوش بدین. این PS1 که اولش فایل بود باید حتما تنظیم بشه توی نرم افزار. این علامت آچار آبی رنگی بود بهتون گفتم، اینو کلیک میکنید روش، یه همچین صفحه باز میشه. خب شما اینجا اوپن رو میزنید بدون هیچ تغییری توی این نوشته ها. این پایین اوپن رو میزنید و یه همچین صفحه براتون باز میشه. خب از این صفحه فایلتون که باید چک کنید PS1 یا PS2 هست رو انتخاب میکنید. الان عکس ما چی بود؟ اینجا زده بود که PS1 اولش. خب پس فایل PS1 رو انتخاب میکنیم و اوپن رو میزنیم و بعدش هم اوکی اینجا رو میزنیم. این تغییر میکنه به PS1. من چون از قبل گذاشته بودم PS1 هیچ تغییر خاصی نکرد، ولی برای شما باید بکنه اینجا. بعد ما چیکار میکنیم؟ 4 تا عکس بازه، اینجا PS1 اینجا جیه، اینجا 3 زده فیت اوردر و اینجا هم گایا. حالا اگر چیز دیگه هست بعدا چک میکنیم با هم. این علامت دات سبز رو میبینید، یه علامتی هست عین هدف که دورش سبز رنگه. اینو میزنید یه همچین صفحه‌ای براتون باز میشه. خب از این صفحه شما هیچ تغییری اینجا نباید بدین مگر اینکه بعداً به مشکل بخورین و بهتون میگم چیکار کنین. اینجا حتما باید به جای این وسط 48/3 اینجا باید نقطه باشه. خب بین 8 و 3. اگر نقطه نبود به هم بگین تو واتساپ، بعداً درستش میکنیم با هم. یکی از خطاهایی که برای اکثریت پیش میاد. و اوکی رو میزنیم. به صورت دستی هیچ کدوم از اونها تغییر نمیدیم. فهمیدین؟ صبر میکنیم باز بشود، لود بشود. تا اینجا مشکلی نداشتیم؟ خب خیلی هم عالی. خب خیلی عالی. PS1 باشه بهتر. حالا بعدا یه سری عکس براتون ارسال میشه که PS2. اونا هم با همین شکلی که گفتم PS1 رو بذارید به PS2 تبدیلش میکنید و بعدا ادامه کارتون رو پیش میبرید. حتما قبل از بارگذاری فایل چک کنید که این پایین PS2 یا PS1 بودنش درست باشه، وگرنه بعدا جلوتر به مشکل میخواین و فایلتون نتیجه نمیده. کجاشو مشکل داشتی؟ تا الان فایل رو باز کردیم با توجه به این پوش سومیه. یه پوش سومی اینجا هست. اینو که بزنید فایلاتون رو انتخاب میکنید، هر 4 تا عکسو که براتون میفرستیم. بعد این پایین رو چک کنید که PS1 یا PS2 با این آچار آبی رنگه.
و بعد منتظر میمونین تا لود بشه. لود که بشه این علامت دات سبز رو میزنید. خب نه فعلا ببینید بعد انجام میدیم با هم دیگه. بعد این علامت دات سبز رو میزنید، یه لودینگ جدید میاد براتون. اون که پر شد براتون یه چیز دیگه این میاد. خب الان اینجا به من خطا داد. برای این خطا باید این بین سه تا گزینه دومی رو بزنید و اوکی کنید. وای میستیم تا دوباره لود بشه. این خطا خیلی زیاد براتون میاد. خب بازم اومد. ما چیکار میکنیم؟ کنسل رو میزنیم. بعد اوکی رو میزنیم. عکسامون رو دونه دونه میبندیم. این خطا وقتی بیاد حتما باید همه عکس‌ها رو دونه دونه ببندیم. بعد دوباره این PS1 یا PS2 بودن رو چک میکنیم. چیکار میکردیم؟ آچار آبی رنگه اوپن PS1 رو انتخاب میکنیم، اوپن رو میزنیم. خب و اوکی میکنیم. خب PS1 شد. دوباره علامت سوم پوشه ها که پایینش آبی رنگه میزنیم، فایلمون رو انتخاب میکنیم. فایلمون کوش پیداش کنیم. مشکلی نیست، تا فقط جدا جدا. اول شما استفاده کن بعد داداشت که مشکلی پیش نیاد این وسط. خب عکس‌ها دارن باز میشن. دوباره علامت این هدف سبزمون بود، اینو میزنیم. امیدواریم که اینجا مشکلی پیش نیاد. اوکی رو میزنیم. وای میستیم تا لود بشود. این لودینگ ها بستگی به سرعت نتتون یه ذره طول میکشه. برای من معمولا همیشه زیر 1 دقیقه باز میشه و الان چون هم توی وبینار هستم هم این بازه یه ذره طول میکشه. قبلش بگم، اینو یادم رفت اول برنامه بگم، هیچ وقت با VPN روشن، فیلتر شکن روشن برنامه رو باز نکنید، چون پر از خطاهای تکراری میشه و عملا کارتون پیش نمیره. پس اینترنتتون فقط روشن کنید و منتظر ادامه کار باشید. یه همچین جدولی این پایین براتون باید بیاد وقتی اون علامت دات سبز رو زدیم. ما بهش میگیم دات. حالا شما چی میگین نمیدونم. یه جدولی میاد اینجا، حتما چک کنید هیچ چیز قرمزی اینجا نباشه، هیچ عددی قرمز رنگ نوشته نشده باشه. برای ما هیچ قرمز نبود، ولی احتمالاً برای بعضیاتون بستگی به اینترنتی که مشکل داشته باشین اینجا این علامت فیت اوردر به جای اینکه 3 مشکی باشه همه 3 قرمز. اون موقع بعدا بهتون جلوتر میگم که باید چیکار کنید که این علامت مشکی بشه. خب اینو فعلا نمیبندیم، میذاریم باز بمونه. میم علامت کناری این دات سبزه بود، یه علامت قرمز رنگه با همون جزئیات، یه هدف رنگیه که هدفیه که قرمز رنگه. خب اینو میزنید، اینم بدون هیچ تغییر باید اوکی کنید و وای میسیم تا لودینگ بعدی دوباره انجام بشه. صبر میکنیم. گفتیم چجوری سریعک پیدا کنیم، بعدا بهتون میگیم. صبر کنید، عجله نداشته باشید. خب لودینگمون انجام بشه. داد سبزه رو فهمیدی گیسو جان؟ خب عکسایی که باز کردیم اوکی شد. بعد عکسایی که باز بشن اینا براتون میاد بالا،
یه همچین تصویرهای سیاه رنگی هست که وسطش نقطه نقطه سفیده. بعد از اینکه اینا باز بشه ما یه علامت دات سبزی این بالا داریم، علامت هدف سبز رنگه. اونو که بزنید یه چیزی جلوی صفحتون میاد اینجا سفید رنگ و اوکی رو میزنید. هیچ تغییر این یه لودینگی میاره. بعد این پایین یه جدول براتون میاره. اون جدول که اومد بعد از لودینگ فعلا چون شما فایلی ندارین دات سبز رو ندارین، بعدا دات سبز هم براتون فعال میشه وقتی فایل رو بارگذاری کنید. بعد لودینگ رو که انجام بدین یه جدول سبزی میاره اینجا. جدولی که اومد اوکی شد اینجا یه دات قرمز رنگی هم هست کنار این سبز رنگه. قرمز رنگ میزنید منتظر لودینگ برید. خب احتمالا نتت مشکل داره. هدف سبز فعلا شما ندارین، بغل این پوش سومی است. عکس‌هایی که لود کنید بعدش هدف سبزم نشون داده میشه بهتون. خب منتظر میمونیم تا لودینگ انجام بشه. یک کمی طول میکشه. حالا ببخشید. نوشته به جای جیمک آلمک نوشته. خب اونو بعد از وبینار به هم پیام بده درستش میکنیم با هم دیگه. احتمالاً فایل قدیمیه، ولی نمیدونم چرا مشکل داریم. اکثریت فایل جدید دوباره براتون میفرستم که با هم پیش بریم. لودینگ همچنان ادامه دارد. ایوه. خب نوشته که لپتاپ نداریم. جلسه پیش که یه سری مقدمات نجوم بود و این جلسه کاربار نرم افزاره. این جلسه رو کامل گوش بده و اولین فایل هفته بعد جمعه به دستتون میرسه. اگر تا اون موقع لپتاپ به دستت میرسه که مشکلی نیست، ولی بعدش حالا یه کاری میکنیم با هم دیگه. من یه دقیقه اشتراک صفحه قطع کنم تا این لودینگ انجام بشه. فکر کنم بخاطر نتمونه. خب PS1 بخاطر اینه که الان شما فایلی ندارین. فایل که بهتون برسه اون موقع باید چیز کنید. خب اشتراک رو قطع کنیم. کلاس رو من ضبط نمی کنم. اگر کسی ضبط کنه که حالا برای خودشه، ولی یه فایل آموزش نرم افزار براتون میفرستم و اگر هم سوالی داشتین حتما بپرسین توی پیوی این توی واتساپ.
من استومتریکا رو ببندم، نصب دوباره از اول شروع کنم چون به مشکل خورد. فعلا اگر سوالی داریم بپرسین چون تایم پرسش پاسخ شروع شده. خب فایلمون رو باز کنیم. الان فعلا یه تایم استراحت وسط و پرسش پاسخ. سوالاتون رو بپرسین، بعدش دوباره برمیگردیم روی استومتریکا کار میکنیم چون هنوز کشف سریعک رو یاد نگرفتیم. به جای فیت به جای 3 که خب احتمالاً جایی تو نصب مشکل داشتی، بهت میگم چجوری کار کنیم. تو واتساپ بعد وبینار پیام بده درستش میکنیم با هم. مشکلاتت خیلی زیاده فکر کنم. خب NNA گفته که به جای 80.3 کجا باید ببینیم؟ اون 80.3 رو میگم، خدا نمیدونم درست خوندم عددتون یا نه. کامل توضیح میدم بهتون که چرا اون شکلیه. چون فایلی ندارین اونجا اصلا عددی براتون نمیاد. نرم افزاری که اجرا میکنی خطا میده. خطایی که توی واتساپ گفتمه یا نه یه خطای دیگه است؟ خطای 217. خب فایل رو بعد از وبینار براتون میفرستم. شما همین امشب بعد از وبینار فایل رو دوباره بررسی میکنین، برای من میفرستین که یادتون هم نمونه، زیاد فاصله نندازین بین وبینار و کار با نرم افزار. خب استومتریک رو باز فایلمون رو باز کنیم. زدیم که عکس رو تو گروه میفرستیم. بله عکس ها میفرستیم، عکس وبینار اگه منظورت نه، ولی عکسایی که بعد بررسی کنین رو میفرستیم تو گروه. هفته بعد اولین عکس براتون میاد، نگران اون نباشین. خب لودینگ اینم انجام بشه. شما الان ثبت نام کردین و اسمتون برای ناسا ثبت شده. ناسا از اونجا میفهمه که شما ثبت نام کردین، عکساتون رو توی سایتی که حالا بعداً بهتون میگیم آپلود میکنه و شما میرین دانلود میکنین که احتمالا خودم براتون دانلود کنم که مشکلی پیش نیاد و براتون میفرستیم. و شما باید به ناسا گزارش بدین حتما که عکس ها رو دیدین، تحلیل بررسی کردین و سریعکی کشف کردین یا نه. چرا هفته بعد؟ چون تایمشون موقع است دیگه. ما از الان وبینار براتون گذاشتیم که شما آشنا بشید و بعد هفته بعد کار رو درست تر پیش ببرین. برای من آره. خب اون رو درستش میکنیم، باید جی بشه. اونا
ناسا ایرانیه؟ نه، ناسا ایرانی نیست. از اونجا آمریکا برامون عکس ارسال میکنه و ما اینجا توی ایران دریافتش میکنیم. سر اینکه استاد بعد از اینکه فایل ها رو ارسال کردیم دوباره توضیح میدیم. فایل هایی که ارسال کنم شما تو واتساپ توی همین برنامه استرومتریکا کاراتون رو انجام میدین، سوالی داشتین بپرسین که اگر جایی خطایی داد سریعتر حلش کنیم که به هفته بعد نیفته. خب سوال بعدی، اگه ما سریعک پیدا کنیم چجوری باید به ناسا گزارش بدیم؟ جلوتر بهتون میگم دیگه. الان فعلا عکس‌ها رو از ناسا گرفتیم، نمیدونیم که آیا سریعک توش هست یا نه. خب جلوتر توضیح میدیم. سریعک رو که پیدا کنیم بعداً جلوتر میگیم که چجوری عکس‌ها رو پیدا کنید، گزارشتون چجوری پیدا کنید و برای ناسا بفرستیم. چند روز فرصت داریم بعد از فرستادن عکس‌ها تا 5 روز وقت دارین و نهایتاً 20 دقیقه زمانتون رو بگیره که عکس‌ها رو بررسی کنید. حالا من چون الان اینترنت هم یه ذره کنده به خاطر وبینار یه ذره طول میکشه، وگرنه توی 20 دقیقه میتونین فایل رو بررسی کنید و شاید هم بستگی به اینترنتتون تا 1 ساعت هم طول بکشه. نگران اون نباشین. ما چجوری به ناسا پیدا کنیم گزارش بدیم؟ خب اونو گفتم دیگه، آخر وبینار بهتون میگم. فقط تو ایران این کار در حال انجامه؟ نه، تو کل دنیا این کار در حال انجامه و کمپین کشف سریعک ناسا یا همون IASC یکی از پروژه های علوم شهروندی ناسا. که پروژه های علوم شهروندی چیه؟ پروژه هایی هستن که ناسا میاد عکسایی که از فضا گرفته رو برای کل مردم دنیا میفرسته و از اون طریق میاد که به مردم میگه که شما این چیزایی که بهتون میگم رو پیدا کنید. وقتی که شما پیدا کنید و گزارش بدین، ناسا به جای اینکه کلی مثلا توی اون عکس و دنبال همه جزئیات بگرده، میاد اون چیزایی که شما پیدا کردین رو دوباره بررسی میکنه که وقتش رو الکی هدر نده و اونجا بهتون مدرک داده میشه که شما به عنوان همکار ناسا توی این پروژه شرکت کردین. مدرک رو جلسه پیش دیروز بهتون نشون دادم که چیه. و آره دیگه، حتما هم که باید چیز کنیم. ببینم سوال بعدی 50 یاد گرفتی. الان فعلا منتظریم لود بشه صفحه تا ببینیم چی میشه. خطای 217 من توی واتساپ گزارش براتون فرستادم که چجوری رفعش کنید. توی دکمه ویندوزتون که بزنید بغلش یه جایی داره برای سرچ کردن، اونجا سرچ کنید CMD و اون عبارتی که توی واتساپ براتون فرستادم رو توی CMD بنویسید و در آخر اینتر بزنید. اونجا مشکلتون حل میشه احتمال 90%. خب سوال بعدی رصدخونه PPMXL که اونم احتمالاً از اون نظر مشکلی نداریم، چون حالا عکسایی که برامون ارسال میشه یکی هستن و مشکلی پیش نمیاد رصدخونه‌ات فرقی داشته باشه یا نه. تا وقتی عکس نفرستی هیچ کاری نکنیم. نه فعلا کاری نکنین، به توضیحات من گوش بدین. بعد از وبینار براتون یه فایلی میفرستم و اون موقع شروع به
تمرین رو تکرار کنید تا ببینیم سیارکی کشف میکنید تو همین تمرینیاتون یا نه. باز کلاس داریم. امروز آخرین جلسه است اگر برسیم. بقیه شو که یاد نگرفتن چیکار کنم؟ صبر کنید توضیح میدم بهتون. امکان داره 2 تا سیاره پیدا کنیم؟ آره امکانش هست، شاید هم بیشتر. من توی یه دونه از این دوره هایی که شرکت کردم قبلا یه 10 تایی پیدا کردم. از اون نظر خیالتون راحت. یه دونه کمترینشه تا 20 تا هم شاید پیدا کنید توی این 1 ماه. بذارین که اون قسمت که باید پیوان باشه خالیه. خب اونجا رو گفتم دیگه، آچار آبیه رو بزنید برای پیوان. آچار آبیه که زدیم آورد، یه چند تا دکمه اون پایینش هست، دکمه اوپن رو بزنید و فایل PS1 رو انتخاب کنید. اونجا دیگه خالی نمیشه. بعدم اوکی کنید. اون نظر خالیه. اون قسمت احتمالا یه بخش نصب نشده. بهتون میگم چیکار کنید. یه سایت براتون میفرستم، اونجا باید برین اونا رو دانلود کنید و جاگذاری کنید تو اون بخشی که خالی نباشه. برای همون مشکل نوار پایین برنامه پیویتون پیام بدین مشکل حل میشه. آره بریم پیام بدین اگر مشکلی داشتین و درستش میکنیم. هر سال 1 باره. هر سال توی ایران 1 باره، ولی اگر بخواین میتونیم چند بارم تکرار کنیم. باید سیارک ناشناس باشه. آره سیارک ها همشون ناشناسن. بعضیاشون کشف شده هستن ولی چون مدارشون تغییر کرده باز باید به ناسا گزارش بدیم که ما این سیارک رو پیدا کردیم. تو قبلا این اسم گذاشته بودی روش و ما پیداش کردیم دوباره، که بگیم که این مدارش تغییر کرده. نگران نباش، ما حواسمون بهش هست. آره 10 تا زیاده. ما گفتیم تو اون کمربند سیارکی کلی سیارک هست دیگه. خب من سفر 1 دقیقه بستم تا لودینگش انجام بشه، با توجه به اینکه اینترنت کند بود. ولی الان لودینگش که انجام بشه براتون باز میکنم سفر. اونا رو بهتون گزارش میدیم. اسمشون خاص هست، اسمی گذاشته شده روش. فقط باید اونا رو گزارش بدیم که بگین ما اینو دوباره پیدا کردیم و حواسمون هست که مدارش تغییر کرده. یه موقع دوباره بررسیش نکنی. اگر خواستی پیداش کنی توی این مدار داره میچرخه، نه مدار قبلی که بود. من نرم افزار جنوب بازه ولی نمیدونم باید چیکار کنم. میشه سوال منو جواب بدین؟ نرم افزار فعلا شما کاری نکنید، به حرفای من گوش بدین تا بعد از وبینار براتون فایل که میفرستم اونجا شروع به کار کنید. خب این لودینگ من کامل شد. سیاره نه سیارک. سیاره بحثش جداه، ما سیارک کشف میکنیم. تو این کشف سیارک ها یه پروژه هم هست به اسم کشف کهکشان یا سیاهچاله که فعلا یک کوچولو سختتونه برای شما. به موقعش که برسیم بهتون خبر میدم، اونجا هم شرکت میکنیم با هم دیگه. خب صفحه منو بریم. به جی آر نوشته. خب اونو پیام بده بهت توضیح میدم بعد از ببینم. سیارک ها بین مدار مریخ و مشتری بودن دیگه. خب بعضی سیارک ها ناشناس
یعنی کشف نشدن، پیداشون نکرده ناسا و ما باید اون سیاره‌هایی که پیدا نشدن رو پیدا کنیم و بگیم که این بچه منه، کسی پیداش کرد خبر بدین که من اینو قبلا کشف کردم. وقتی که آچار میزنم بعد اوپنو PS1 یا PS2 ندارم. خب اون احتمالا یه بخش از نرم افزار بعد نصب نشده که بعد فایل میفرستم دوباره نصب کن. یه توضیح بدم برای اونایی که میخوان فایل پاک کنین دوباره نصب کنین. اینجا این علامت ویندوز هست، بزنید اینجا کنترل پنل رو سرچ کنید، کنترل پنل بزنید کنترل پنل رو. اگر جایی به مشکل خوردین این کارو کنین وگرنه که الکی نرم افزار پاک نکنید. خب بعدم باز نمیشه، آن باز شد. اینجا پروگرام داره یا حالا نمیدونم برای شما چی جوریه، پروگرام and futures داره. خب اینو بزنید میاد توی همچین صفحه روی استرومتریکا که کلیک کنید، استرومتریکا کوشش استرومتریکا اینستاله، اینو که کلیک کنید روش برنامه براتون کامل پاک میشه. اگر به مشکل خوردین این کارو کنین وگرنه هر دقیقه این کار انجام ندین. بهم خبر بدین مشکلتون چیه. اگر دیدم مشکلتون حل نمیشه از این راه نرم افزار رو پاک کنید و دوباره با توجه اون سایتی که فرستادم نصبش کنید. ابر اوت حساب نمیشه، نه. اون سیاره‌هایی که ما کشف میکنیم همشون بین مدار مریخ و مشتری هستند و شاید هم نزدیکتر. یعنی بعضیشون از اون مدار مریخ و مشتری اومدن جلوتر و یه جورای خطر برای ما حساب میشن. دیروز گفتیم دیگه بعضیشون شاید بخورن به زمین. ما اونا رو پیدا میکنیم وگرنه اون ابر اوت و اینجور چیزا خیلی دوره و تو تصویرهای ما اصلا دیده نمیشه. از کجا بفهمیم سیارک پیدا شده؟ جلوتر بهتون میگم دیگه. آره بعد از جلسه هر سوالی باشه. تا اینجا که چیزی نگفتیم، فقط عکس‌ها رو برگزاری کردیم. خب تایم استراحتشون هم فکر کنم شروع شده. اگر استراحت میخوایم بکنین چیز کنین. سلام بهتون. آقای خیابانی اگه موافق باشید بچه ها یه کوچولو استراحت کنم، شما همینطور که برای پارت بعدی حالا اون تمرینی که قراره انجام بدن آماده بشن براش. بله مشکل نیست. مرسی. تا ساعت کی انجام بدیم استراحت؟ ساعت 18 زمان کار. تا کجا پیش رفتیم؟ این علامت سبز زدیم تا اینجا که سوال نداشتیم. اکثر سوالاتون هم بیشتر بخش این پایین. علامت سبز زدیم، این جدول اومد، بعد علامت قرمز رنگ رو زدیم که این برامون باز شد. یه لودینگ داشت که حالا ما تا اون لودینگ گرفتیم، بعد کاری نکردیم. مطمئنم این مشکل نداشت. صدامو داریم دیگه. صدا هست چون این مشکل خورد. خب خیلی عالی. بعد از اون علامت قرمز رنگ یه لودینگی اومد رو صفحه و بعد این صفحه باز میشه. ما اینجا اصل کارمونه. یه صفحه‌ای هست که اینجا یه دایره قرمز رنگ داره، توش یه چیزی باید حرکت کنه. بعد یه نمودار دیگه اینجاه، یه خطه، یعنی نمودارمون یه خط این شکلیه. بعد یه سری عدد اینجا هست و در نهایت هم یه سری عدد اینجا که ما اینا رو چک میکنیم ببینیم آیا سیارکی وجود داره یا نه. خب اولین چیزی که چک میکنیم تو این تصویر چیه؟ اینکه آیا اینجا
چیزی از این بغل میاد اینجا رد شه، از اینجا میاد تو این دایره قرمز رد شه، از بالا، از چپ راست، این ور اون ور، چیزی هست که رد بشه یا نه؟ شما بهم بگید. فقط یه دایره سفید این وسطه که تکونم نمیخوره. چیز دیگه میبینین که از این گوشه ها بیاد؟ بگین ببینم چیزی میبینین؟ خب منم چیزی نمیبینم راستش. پس چیکار میکنیم؟ تا این چیزی که این وسط هست به عنوان سیارک نمیشناسیم. یه نقطه‌ای هست، حالا ستاره است، سیاره است، هرچی هست که سیارک نیست برامون. کدوم بالا؟ اینو؟ ما اینو از این نوار قرمزه رفتیم دیگه. هدف قرمزه که زدیم این صفحه برامون باز شد. قرمزه رو توضیح بدیم. سبزه که زدیم یه لودینگی اومد وسط صفحه و بعدش این جدول پایینی اومد که 4 تا عدد بود فقط با یه سری عددهای دیگه. بعد از اون ما رفتیم سراغ این قرمزه رو کلیک کردیم روش بدون هیچ تغییر اوکی رو زدیم و بعد از یه لودینگ دوباره‌ای این صفحه اومد برام که نمودار داره و یه سری عکس توش. فعلا داریم اینو بررسی میکنیم. آیا شما چیزی تو این قرمزه میبینین که تکون بخوره؟ نه. پس ما اینو فعلا سیارک در نظر نمیگیریم. بریم گزینه‌های بعدی اینو چک کنیم ببینیم که میتونیم سیارک حسابش کنیم یا نه. این نمودار رو میبینید؟ اگر دیدین توی حالتهای این شکلی که کاملا زیر این خط قرمزه این سفید رنگامون صاف شدن، یعنی این سیارک نیست و فایلمون سیارک شناساییش نکرده. خب تا اینجا اینو چک کردیم و اینو. با این زیاد کار خاصی نداریم ما، یعنی عملا هیچ کاری نداریمش. یه نمودار دیگه ایه که اینو از بالا نشون میده. عدد بعدی که باید چک کنید چیه؟ موضوع بعدی این عدد SNR رو میبینید؟ 4 تا عدد رو به همون نشون میده. خب چون 4 تا تصویر بود دیگه، تو این 4 تا تصویر به همون 4 تا عدد میده. 31 کنیم، 21 کنیم، 11 کنیم، 9. خب این عدد SNR باید حتما بالای 4.5 و 5 باشه. شما بالای 5 دیدین بدونین درسته. اگه پایین 5 بود یعنی سیارک نیست. خب پس این بالای 5.5 یا حالا 5 که از این نظر میتونیم که بگیم آره این سیارک هست. SNR چی هست و فعلا بهش نمیپردازیم، یه موضوع کاملا پیچیده‌ایه. فقط عدداشو چک کنید. عدد بعدی که باید چک کنید این عدد جیه که الان احتمالاً برای اونایی که این پایین به جای جی آل نوشته اینجا نوشته باشه آل، احتمال خیلی زیاد. این عدد رو چک کنید بین کوچکترین عددی که اینجا میبینید و بزرگترین عددی که میبینید. عدد چی هن؟ 17 و 9 دهم، 19 و 4، 26، 24. خب این عدد باید اختلاف بزرگترین تا کوچکترین عددش 1 واحد باشه. یعنی چی؟ یعنی شما اینجا ماشین حساب باز میکنید، میزنید ماشین حساب، اگر بیاد لود بشه. خب این بود، باز میکنیم. خب اگر میتونید ذهنی حساب کنید که ذهنی حساب کنید، اگر نه ماشین حساب باز کنید. این عددهایی که اینجا میبینید و بین کوچکترین عدد اون 17 و 9 بود. خب و بزرگترین عددمون 17 و 9 دهم منهای بزرگترین عددمون چیه؟ 20.6. خب 20.6 میکنیم. حالا شما باید بزرگترین و منهای کوچکترین کنید. من
کوچکترین رو منهای بزرگترین کردم که زیاد فرقی نمیکنه و مساوی رو میزنیم. اینجا نوشته 2.7 با این منهای کنارش کاری نداریم. ضرب 2.7. این عدد بزرگتر از یک واحده که گفتم، 2 واحد اختلاف داره. پس از این نظر هم این موجوده که این وسط هست، این نقطه ه، سیارک حساب نمیشه. خب برای اینکه ما اینو ردش کنیم، اینجا 2 تا گزینه داره. اکسپت یعنی اوکی بودن موضوع، یعنی اینکه سیارک هست، و ریجکت یعنی اینکه ما اینو ردش میکنیم. پس یعنی این سیارک نیست. تا اینجا سوال نداشتین؟ من یعنی خودش رو این ریموت کرد. این نقطه حل رو خود استرومتریکا پیدا کرده و گفته که این شاید سیارک باشه. بیا تو بررسیش کن ببین که آیا این سیارک هست یا نه. و ما اومدیم حرکتش رو چک کردیم که آیا از این نقطه سفید دایره قرمز رنگه چیزی از بالا پایین چپ راست این ور اون ور رد میشه یا نه. دیدیم نه، فقط یه نقطه ثابته. گیسو جان تو هم گوش بده. بعد اومدیم سر این نمودار که دیدیم این پایین فقط یه خط صاف وایساده، یه لحظه میره رو این خط قرمزه و بقیه دفعه این خط این پایینه. پس از این نظر هم اگر دیدین خط این پایین صاف شد، درجا میگین که این سیارک نیست. عدد بعدی که اگه چیزی ازش رد بشه شاید سیارک باشه. فقط ما این که رد بشه رو چک نمی کنیم. میایم این نموداره رو و این 2 تا عدد رو چک میکنیم. بعد از اینکه این 2 تا عدد رو چک کردیم میگیم که آیا سیارک هست یا نه. خب این خط صاف شد، پس میگیم سیارک نیست. تا اینجای کار اینم که حرکت نکرد سیارک نیست. چیزی که باید چک کنید بعدش اون 2 تا عددی که باید چک میکردیم اینجا. SNR باید بالای 5 باشه. خب یعنی کوچکترین عددی که اینجا میبینین باید 5 باشه. اگه بزرگتر از 5 بود همه عدداش 4 تا عدد اینجا میبینین. اگه بزرگتر از 5 بود که اوکیه، یعنی سیارک میتونه باشه. شاید هم نباشه ولی خب حتما باید بزرگتر از 5 باشه. اگه کوچکتر از 5 بود بدونید که سیارک نیست. عدد بعدی که باید چک کنید این عدد جیه که احتمالاً اینجا برای بعضیاتون آر نوشته شده که اونو درستش میکنیم. اختلاف بزرگترین عددی که اینجا میبینید یعنی 20.6 19.7 19.6 20.4 کدوم بزرگتره؟ عدد 20.6. خب 20 بزرگتر از 17 و 19 دیگه. اینو منهای کوچکترین عددی که اینجا میبینید 19 17 20 کدوم کوچکتره؟ 17. خب از هم دیگه کم میکنیم این عددا رو. تو ماشین حساب اگر بلد نیستین کم کنید چجوریه، تو ماشین حساب بزنید باید اختلاف این عدد بزرگ و این عدد کوچیک یک واحد باشه. اگر بزرگتر از یک واحد بود ما اینو سیارک حساب نمی کنیم. حتما باید 1 یا کمتر باشه، یعنی 0.0 یه عددی یا 1.0 باشه. خب اگه بیشتر یا کمتر بود، بیشتر بود حسابش نمی کنیم سیارک، کمتر بودم که اوکیه. خب پس تا اینجا این سیارک نیست. اینم که حرکتی نداشت، اینم تکونی نمیخورد، این عددم که فعلا برای ما اوکی بود ولی خب چون بقیه رو نداشت زیاد اوکی نبود. حالا سیارک نیست. گفتیم که خب اینو توضیح دادیم چجوری کم کنید 2 تا عدد. کدوم 2 تا عدد؟ اگه چیزی ازش رد شد سیارک، احتمالاً شاید هم نباشه، باید بقیه رو چک کنید. اگه یکی از ویژگی ها رو داشت و بقیه رو نداشت سیارک. اگه اینجا حرکت کرد میریم بعدی رو چک میکنیم، اگه هم حرکت نکرد باز بعدی رو چک میکنیم. اگه اینجا همه چی اوکی بود این خطه نبود یعنی سیارک شاید باشه، میریم SNR رو چک میکنیم.
یعنی همه ویژگی ها رو باید داشته باشه. اگه یکیشو نداشت سیارک نیست، اگه یکیش هم داشت بقیه رو نداشت سیارک نیست. بعد عدد جی رو چک میکنیم. خب این عکس اولمون بود. 9 تا عکس خود برنامه استرومتریکا گفته که بیا چک کن ببین آیا این 9 تا عکس سیارک هست یا نه. اونم جلوتر توضیح میدیم که آیا قبلا کشف شده یا نه. اینجا این قسمت سفید رنگ رو میبینید. اینجا اگه یه نوشته‌ای باشه یا این علامت سوال نباشه اون سیارک قبلا کشف شده. من چون الان هیچی اینجا نیست یعنی سیارک قبلا کشف نشده. خب یعنی چی ازش سیارک رد شد سیارک؟ حالا جلوتر توضیح میدیم. این یکی از اون 9 تا عکسه. از کجا بفهمیم؟ یه بار دیگه بگید. تو این 9 تا عکس کامل دوباره تکرار میکنیم. خب نبودی یه بار دیگه توضیح میدیم. بریم عکس بعدی. اینو که چیزی بهش پیدا نکردیم توش ریجکت میکنیم. اینجا فقط کافیه اینو کلیک کنید. میریم عکس بعدی. عکس بعدی این شکلیه. 2 از 9 زده. خب بریم توضیحات رو از اول روش انجام بدیم. اینجا چیزی میبینید که به صورت یک نقطه باشه، نه این شعاع این پرتو اون ستاره. این یه چیزی از ستاره کناریشه که اونو جلوتر باز توضیح میدیم بچه‌ها. فعلا نگاه کنید اینو. اینجا چیزی میبینید که از بالا پایین چپ راست تو این نقطه قرمز تکون بخوره. به جز این خط چیزی نیست. به جز این خط بازم چیزی میبینید؟ این خطه خب چیزی نمیبینید منطقا. این خطی که اینجا میبینید در واقع یه جورایی میشه گفتش که مواد این ستاره کناریشه که یه حالا نور اون ستاره است که داره به سمت حالا بقیه اجسامی که تو آسمونن تابیده میشه و ما اینو نمیتونیم سیارک در نظر بگیریم. سیارک باید حتما یه نقطه باشه. دفعه قبلی دیدین یه نقطه اون وسط بود، اون شاید سیارک می بود، ولی چون هیچ تکونی نمیخورد ما سیارک حسابش نکردیم و باقی چیزا هم نداشت دیگه. حالا ما اینجور چیزهایی که دیدیم بدون اینکه این بخش نموداره رو و SNA رو چک کنیم و این عدد G رو در جا ریجکتش میکنیم. خب زیاد وقتمون رو سر این تصاویری که یه همچین خطی ازش رد میشه تلف نمیکنیم. یه بار دیگه بگید چطور بدونیم که سیارک هست یا نه توضیح میدیم جلوتر. 100% سیارک هم جلوتر یه دونه از این سیارک رو پیدا میکنیم. آره باید همه ویژگی ها رو داشته باشه. خب اینو ریجکت میکنیم چون فقط گفتیم یه خط دیدیم بدونی که هیچ سیارکی اونجا نیست. و اگر هم خواستین دقیق‌تر به عکس نگاه کنید اینجا بخش زوم یک دست ضریب 1 داره که تصویر میبره عقب‌تر که میبینین کاملا اینجا یه ستاره خیلی بزرگ و این پرتو اون ستاره هست، یعنی اون نوریه که از ستاره میاد. اگر هم خواستین میتونید تا 8 برابر جلوتر ببرین. فقط یه خطی میبینین، زیادم واضح نیستش. همین 2 برابر باشه اوکی. همه چیز رو میبینین قشنگ که آیا چیزی ازش میاد تو یا نه. خب اینو ریجکت میکنیم، بهش نمیپردازیم. بریم عکس بعدی. عکس بعدی هم یه کوچولو پایین‌تر از همون قبلیه. 3 از 9 همون قبلی نیست، یه نقطه پایین‌تر از همین چیز است. پرتویی که داره از نوری که داره از ستاره رد میشه. اینم گفتیم تا این شکلی دیدین خط داره رد میشه ریجکتش میکنیم. خیلی ساده، اصلا بهش نگاه نمیکنیم. عکس بعدی این ور ستاره هست. قبلی اون ور ستاره بود، الان این ور ستاره است. بازم خط داره رد میشه. نقطه هم میبینین اینجا این ثابته. اگه این نقطه میومد این وسط و رد میشد شاید ستاره بود، شاید سیارک. ببخشید ستاره که همینه. ستاره فقط میچرخه، تکونی نمیخوره. بازم رد میشه
چی رد میشه؟ همین خط است، چیز دیگه رد نمیشه از توش. صدا شاید اینترنتتون مشکل داره چون بر من سبزه. خب خطه رو دیدیم، فقط خطه داره رد میشه، پس اینم ریجکتش میکنیم. خب بریم عکس بعدی. نمودار قرمزه این منظورته. این ثابته، این نقطه نقطه های سفید رنگ نشون میده که این سیاره‌ای که اینجا هست و اون ستاره هایی که پشت این عکسمون هست، چون تو کل آسمون کلی ستاره داریم دیگه. خب فقط خالی نیست، بعضی جا کل اونجاها ستاره است. میتونید تو نرم افزارهایی که آسمون رو نشون میدن ببینید. اینا اون نقطه هایی هستند که حالا تو آسمون میبینید. اگر این نقطه ها کاملا رو این نموداره باشن، میتونیم بگیم که آره این چیزی که اینجا رد میشه سیاره‌ای شاید. ولی اگر خط بود مثل دفعه های قبلی، میگیم که سیاره‌ای نیست. خب به این پیامتون SNR باید چند باشه؟ SNR باید بالای 5 باشه. خب اینجا یه دونه 4 خورده‌ای داره ولی خب مشکلی نیست. گفتیم 4.5 و 5 بالاتر. پایین تر بود مشکل داره و درجا ریجکتش میکنیم. داره حرکت میکنه، رد میشه. آره یه چیزی از این گوشه میاد اینجا، میاد تو این قرمزه و میاد پایین. اینو میتونیم بگیم که آره سیارکه. خب میتونه سیارک باشه. بریم بقیه گزینه‌هاشو چک کنیم. فقط دیدیم یه چیزی از این نقطه قرمزه داره رد میشه، میاد پایین و از صفحمون محو میشه. اگر زوم کوچیک‌ترش رو نگاه کنیم، نه این نه، 1% 1 برابر نگاه کنیم، کاملا تصویرش رو میبینید. اومد اینجا و رفت پایین، دوباره این بالا، این تو، اینجا، پایین. خب ما رو همون 2% میزنیم. احتمالش هست سیارک باشه. حالا جلوتر میریم. نمودارش چی نداره؟ خط نداره. نمودار زیاد کاری نداریم، فقط این که رو این نمودار باشن و این پایین خط صاف نباشه از نظر ما اوکیه، یعنی میگیم که شاید سیارک باشه. بریم گزینه‌های بعدیش رو چک کنیم. از کجا بریم 100% سیارک؟ رو همین میتونیم کاملا توضیح بدیم که 100% سیارک یا نه. تکون میخوره، این نمودارش اوکیه، SNRش اوکیه و G هم باید چک کنید که اوکی باشه. این همون فایلیه که حالا بعدا براتون ارسال میکنیم. این نیست، یک فایل دیگه است. این یه فایل تمرینیه که حالا خودم دارم براتون انجام میدم که ببینید چیکار باید کنید. آره اسم داره، حالا توضیح میدیم. SNR رو چک میکنیم، نمودار رو چک کردیم، خطی این پایین نبود، صاف باشه. حرکت هم که میکرد. حالا گزینه بعدی که باید چک کنید SNR. SNR تا چند میاد پایین؟ 4.7. 4.7 از 4.5 بزرگتره دیگه. پس از این نظر هم اوکیه. عدد جی رو باید چک کنید. کوچکترین عددش چیه؟ 20.9 20.9 20.2 21. 20.9 دوباره تکرار شده. کوچکترینش چنده؟ 20.2. بزرگترینش چنده؟ 21. کم کنید میشه 8 دهم. آره 0.8. اینجا میتونید تو ماشین حساب هم بزنید که چک کنید که حد اکثر 1 باشه. 8 دهم یا همون 0.8 0.8 یعنی اوکیه. پس این سیارک میتونه باشه. اینجا هم که حرکت میکنه این اوکیه، SNR هم اوکیه. ولی اینجا اسم نوشته 2014 JM 129 و اینجا هم زده K14 C9M. یعنی این که یه آقایی یا یه خانومی، یه آدمی تو کل دنیا
سال 2014 این سیارک رو برای خودش پیدا کرده و به اسم خودش ثبت کرده، ولی احتمال اینکه این مدارش کج شده باشه و تو این تصویر فقط افتاده باشه هست. یعنی قبلا یه مدار دیگه ای داشته، الان اومده تو این مداری که ما ببینیمش. اگه اختلاف کمتر از 1 باشه یعنی درسته، اگه بیشتر بود یعنی غلطه. خب این سیارک قبلا کشف شده، پس ما در جا اکسپت رو میزنیم. اسم گذاری شده، ما کاری باش نداریم، اکسپت رو میزنیم و میریم گزینه بعدی. خب آها جان چند بار توضیح دادم، بریم عکس بعدی رو دوباره توضیح میدم بهتون. اگر جایی باز مشکل داشتی بهم بگو. با استرومتریکا میتونیم سیاره ها خوشنود ببینیم. نه، استرومتریکا فقط ستاره هایی که اون پشت هستن و این نقطه هایی که به عنوان سیارک شناسایی میکنیم و بهمون نشون میدن. سیاره ها رو خورشید رو بعداً میتونید با نرم افزارهای دیگه ای ببینید. اختلاف کمتر از 1 هم توضیح دادم. وقتی سیارک پیدا میکنیم کاملا قرار نیست اسم خودمون باشه. اگه قبلا کسی کشف نکرده باشه میتونید به اسم خودتون ثبت کنید، ولی به شرط اینکه زود نتایجتون رو به دست من برسونید همتون. اگه دیر به دستم برسه شاید کسی دیگه زودتر کشفش کنه. اگه سریع کشف نشده بود چجوری ثبتش کنیم؟ جلوتر میگم. یه نمونه هست تو همین فایل که سیارک توش نیست، یعنی اسم کسی روش نیست، سیارک داره تکون میخوره و کسی ثبتش نکرده قبلا. کی با اون فایل تمرینی که تو گروه تمرین میکنیم، بعد از همین جلسه براتون فایل تمرینی رو میفرستم. باید بگردم یه فایل تمرینی خوب پیدا کنم براتون که مشکلی باش نداشته باشین و با اون کار کنید. فکر کنم استلانیوم، آره استلانیوم میتونید باهاش همه اجرامی که تو فضا هستن رو ببینید. سیاره ها، ستاره ها. چجوری باید به دستم برسونید بهتون میگم، کاملا توضیح میدم بهتون. آره رقابت خیلی سخته. فکر کن شما چند میلیون نفر تو کل دنیا، مخصوصا هندیا که جمعیتشون زیاده، همشون دارن این عکس ها رو بررسی میکنه و هر کی زودتر بفرسته اون سیارک به اسم اون ثبت میشه. خب ما اینو اکسپت کنیم. اکسپت رو میزنیم. عکس رو براتون تو همین برنامه که نه، عکس رو براتون تو واتساپ میفرستم. شما خودتون فایل زیپ که براتون فرستادم رو باز میکنید و تو این برنامه آپلود میکنید. آپلود هم گفتم دیگه، این پوش سومیه رو میزنید، عکساتون رو هر 4 تاشو انتخاب میکنید، بعد اوپن رو میزنید. کلا چقدر سیارک کشف نشده هست؟ خیلی. سیارک های کشف شده که تایید کاملا نهایی گرفتن، بذارین بهتون نشون بدم. این سایت IASC که باهاش کار میکنیم لود بشود، صبر کنیم. سایت هم بهتون وقتی کمپین شروع بشه میگم که آدرسش چی هست و ادامه داستان. بیایم پایین تر توضیح داده. اینا اونایی که قبلا شرکت کردن، مدرکاشونو گرفتن و عکس گرفتن. کلن تو این چند سالی که از سال 2006 از سال 2006 این کمپین برگزار میشه، 18668 تا سیارک پیدا شده. یعنی مثلا مثل ما 18668 تا سیارک پیدا کردیم، ولی از این 18668 تا فقط 164 تاش واقعا سیارک بوده. یعنی امکان داره شما این سیارک هایی که اینجا بهتون میدیم و پیدا کنید ولی ناسا تاییدش نکنه، بگه که این چیزی که پیدا کردین شاید مثلا زباله فضایی بوده که مثلا از جلوی دوربین تلسکوپمون رد شده و اونو به عنوان سیارک گرفته. و بخاطر همین از بین این عدد بزرگی که اینجا میبینید فقط این تعداد سیارک تایید نهایی گرفتن.
و اگرم تایید نهایی بگیرین، من دیروز گفتم دیگه، به جای اون سرتیفیکیتی که بهتون داده میشه، اون مدرکی که بهتون داده میشه، یه مدرک دیگه ای بهتون میدیم که اسم کامل سیرک هست. چجوری باید فایل رو لپتاپ، واتساپ رو لپتاپتون باز کنید یا حالا هر جایی که دارید. خب واتساپ رو باز کنید، اینجا واتساپ رو سرچ کنید، واتساپ براتون بالا میاد. بعد وارد واتساپ که شدید، توی گروه براتون میفرستم، از اونجا دانلود کنید، یا اینکه فایل رو گوشی دانلود کنید و با یه سیمی هر چیزی که دارید به لپتاپ انتقالش بدید. واسه یه سوالی دارم، بعد از اینکه ما یاد گرفتیم چطور سیرک پیدا کنیم، در طول سال قابل انجامه؟ آره، وقتایی که کمپین رو برگزار میکنیم، ما فایل به دستمون میرسه، شما میتونید همین کار رو انجام بدید، ولی باید به دست من برسونید دیگه که ببینم آیا درست انجام دادین یا نه. من اونجا که میزنیم تو ماشین حسابو نفهمیدم. الان رو همین عکس بعدیمون دوباره توضیح میدم بهت. فایل تمرینی که قرار برام بفرستین چیه؟ یه همچین فایلیه که توش سیرک ها پیدا میکنین. احتمالاً همین فایل براتون بفرستم یا یه فایل دیگه که شما هم تمرین کنید ببینین آیا میتونین اصلا سیرکی که من پیدا کردم رو پیدا کنید یا نه. بعد از وبینار براتون میفرستم. آره خودمون، ولی باید نتیجهتون برای من بفرستین که ببینم آیا واقعا تمام نکاتی که گفتم رو رعایت کردین یا نه. اگه رعایت نکرده باشین میگم که دوباره فایل رو برین از اول بررسی کنید و دوباره نتیجهتون برای من بفرستین. اسم سیرک رو خودمون انتخاب میکنیم. آره اگه سیرک رو پیدا نکرده باشه کسی، ما خودمون اسم گذاری میکنیمش که اسم گذاری هم بهتون جلوتر میگم. و الان چون قراره با هم دیگه این فایل رو بررسی کنیم، یه ذره نت سخت بالا میاد و شاید هم مشکلاتی که من دارم و شما نداشته باشین، چون من بدون مشکل دارم پیش میرم و اون شکلی زمان وبینار طولانی تر میشه. اگر بعدا مشکلی داشتین تو واتساپ دونه بدونتون پیام بدین و همه رو جواب میدم. واقعا 4 سال طول میکشه. آره 4 سال شاید طول میکشه تا اون نتیجه نهایی بیاد، چون همین که ما بررسی میکنیم یه بخشیشه. مثلا فقط این حرکت رو چک میکنیم، نمودار رو چک میکنیم، SNR رو چک میکنیم و عدد جیو. ولی برای سیرک بودن باید معیارهای دیگه هم ناسا خودش بررسی کنه. مثلا اینکه آیا واقعا اون چیزی که شما دیدین تو اون مدار بین مشتری و مریخه یا جای دیگه ایه نزدیک به زمینه، یا مثلا معیارهای دیگه رو بررسی کنه. خب واتساپ و لپتاپ نداری؟ بعد از وبینار، یعنی بعد از اینکه این فایل رو بررسی کردیم، بهت میگم چجوری واتساپ و لپتاپ بیاری. سوال اگه میخوای بپرسی مربوط به همین بخشه، بذار بعد از تو بخش پرسش پاسخ بپرسی، هم که همینجا توضیح بده. سوال تو بنویس. تو آمریکا هم همینقدر طول میکشه که بهت برسه نتیجت، یعنی همین 4 سالی که گفتم. ولی همین تایید اولیش که 18666 تا 668 بود، این که این عدد زیاد بشه، همون موقع بعد از این 1 ماهی که ما کار میکنیم براتون فرستاده میشه که آیا واقعا این چیزی که پیدا کردین سیرک هست، میتونه باشه یا نه. نه جلوتر توضیح میدم. الان 6 از 9 بریم عکس ها بررسی کنیم. صدام اکو میشه، نمیدونم مشکل چیه. خب بریم عکس های بعدی. اینجا چیزی میبینید تکون بخوره تو این قرمزه؟
آخ درجه هستم. خب چیزی نمیبینیم. بریم سراغ بعدی. اینجا نمودارمون آیا همه این نقطه ها رو این خطن یا پراکندن؟ خب نیستن یا هستن. بعضیشون این پایینن، پراکندن. آفرین. بریم SNR رو چک کنیم. SNR 5 4/3 4/9 3/6 3 داره توش هستن. 4 رو میتونستیم یه جوری بررسی کنیم که بگیم آره هست، ولی توش 3 داره. 3 خیلی دیگه داغونه. پس از این نظر SNR هم مشکل داره. روش یه ضرب‌زنی میزنیم تو ذهن خودمون. پس اینو چک نکنیم. اینم مشکل داشت، اینم مشکل داشت. چیز بعدی که باید چک کنیم چی بود؟ عدد G. اختلاف عدد G چیه؟ کوچکترین عددی که اینجا میبینید چیه؟ بریم ماشین حساب رو باز کنیم. یکی از بچه‌ها مشکل داشت. آره این سریرک نیست، ولی باز باید همش رو چک کنید. شاید باشه، شاید هم نباشه. 3/10. چجوری چک کنیم؟ بزرگترین عددی که اینجا میبینید چیه؟ 21/3 21 21/1 21/4 21.4 بزرگترین عددمونه. منهای کوچکترین عددی که اینجا میبینید میکنید. 21 21/1 21/4 21/3 21/0 کوچکترینه. کم میکنید. 21 سریم پاک کنیم 21/0 شد 14. اون 3/10 شاید احتمالا 14 اینجا ندیدی. شد 14، یعنی کوچکتر از 1. اینجا اگه 1 بود آره 14. اگه کوچکتر از 1 بود درسته، اگه 1 بود درسته، ولی اگه مثل قبلی 2 خوده‌ای بود یا 1 خوده‌ای بود غلطه. پس سریرک نیست. خب ولی اینجا 14 میتونه سریرک باشه، ولی ما چیزی ندیدیم که اینجا حرکت کنه یا اینجا کاملا رو این خط قرمزه باشه یا SNRش بالای 4.5 باشه یا 5 باشه. خب گفتی که نمودارش چطور حساب میکنیم که ایراد داره؟ اگر نمودارمون کاملا این نقاط سفید رنگ رو این خط قرمزه نبود یا کامل اینجا ثابت وایساده بود یه خط صاف بود، میگیم که فایلمون این سریرک نیست، یعنی چیزی ما پیدا نکردیم اینجا. اگر کامل رو خط بود یا دورور این قرمزه بود میگیم که آره شاید باشه. حرکت ندیدیم، مثلا هم ایراد داشت. آره شاید سریرک نیستیم. خب چی گفتی وقتی عکس تمرینی فرستادی چجوری تو برنامه بازش کنیم؟ گفتم دیگه این پوش سومیان بزنید باز میشه. خب اینو چیکار میکنیم؟ ریجکتش میکنیم چون هیچ معیار خاصی نداشتیم توش. سریرک نیست دیگه، شاید یه چیز دیگه باشه. اصلا چیزی ما تو اون ناحیه ندیدیم که حرکت کنه. اینجا چی؟ اینجا چیزی میبینید؟ عکس بعدیمونه. یه چیزی داره رد میشه. یه نقطه کمرنگ سفیدی هست. از اینجا میاد این تو، میاد پایین و کلا محو میشه. سریرک نیست. نمیدونیم، شاید سریرک باشه. یه نقطه سفید رنگی خیلی کم رنگ داره رد میشه. بعضیاتون دارین میبینینش، بعضی هم حالا چون حالا فایلمون کوچیکه نمیبینینش. یه نقطه اینجا رد میشه، پس شاید سریرک باشه. بریم نمودارش رو چک کنیم. نمودارش خیلی پراکنده است. یعنی چی؟ یعنی کاملا رو این قرمزه نیست، ولی چون رد میشه میریم گزینه‌های بعدی هم چک کنیم. اینجا هم که خطی نیفتاده پایینش، پس شاید باشه. SNRش 3/6 3/4 3/2 بود، 4/3 و 5. SNRش مشکل داره. آره میدونم.
عدد جی رو چک کنیم. 21 - 7 21 - 5 21 1 21 2 همشون تو 21 نیاز نیست که بزنیم ماشین حساب، چون همشون دوتا عدد اولش 21 از این نظر اوکیه، زیر یکه. آره دیگه، جی زیر یکه. حالا ما برای اینکه چک کنیم SNR شاید SNR همتون گفتین که مشکل داره، ولی ما یه چیزی میبینیم که اینجا تکون میخوره. SNR به فارسی بخوایم بگیم نسبت سیگنالیه که این سیرک برامون میفرسته به اون نویزی که ازش دریافت میکنیم، که حالا خیلی پیچیده است توضیح بیشترش. این ساده ترین توضیحی بود که بهش میتونیم بدیم. شاید خیلی دوره و بخاطر همین SNRش پایینه، یعنی اون سیرکیه که خیلی بیشتر نزدیک مشتریه، بخاطر همین SNRش شاید پایینه و ما کم رنگ میبینیمش. SNR نه SNN. SNR نسبتیه که حالا نور اون سیرک به همون میرسه با توجه این تلسکوپی که داریم. این نقطه ها رو میبینین هی کم رنگ و زیاد میشه. اینا نویزیه که تلسکوپ دریافت میکنه از آسمون و سیرک که رد میشه یه چیزی به همون میرسونه به اسم سیگنال، که ما اونو نسبت به این نوری که دریافت میکنیم میگیم که باید اینجا بالاتر از 5 باشه. شاید تو کمربند کویپر باشه، آره شاید، و بخاطر همین کمه. ما بخاطر این میگیم که باید بالای 4.5 و 5 باشه که فقط این نزدیکا رو بررسی کنیم. اون نزدیکا برای ما مهمترن تا اون سیرکایی که دورترن. اگه این نزدیکا بخورن به زمین شاید خطرش بیشتر باشه تا اون دورتر. اون دورتریا که تو کمربند کویپرن تا برسن به زمین سالها طول میکشه و خب از اون بابت ما مشکلی نداریم. SNR کجا نشون میده؟ این جدولی که اینجا میبینید پایین این نموداره، خط اول X، خط دوم Y که باهاش کاری نداریم، خط سوم زده SNR که ما با اون کار داریم. G یعنی اندازه، G نمیدونم چیه. فکر کنم این اختلافی که تو تصویر باشه، از بالا میاد تو این تصویر، بعد میاد اینجا و بعد میاد پایین. SNR کاری نداشته باشین، فقط بدونین که نوریه که از اون سیرک به دست ما میرسه. در این حد بدونین کافیه. آره میتونه سیرک باشه ولی دورتر باشه. ما میایم اسم گذاری میکنیم، حالا کاری نداریم که سیرک هست یا سیرک نیست. خب اسم گذاریمون رو روش میکنیم. چیکار میکنیم؟ من اسم خودم رو روش میزنم، یا حالا اسمی که دوست دارم. یه این دکمه پایین تو کیبوردتون میبینید کپس لوک، اونو بزنید روشن بشه و اینجا بزنید مثلا MHD. من مثلا MHD میزنم همیشه، مخفف اسم دیگم مهدی. خب میزنم MHD و یه عدد 4 رقمی کنارشون، 1383 سال تولدم. خب مخفف اسمتون حتما به هم بگین که چی میزنید، چون بعداً بعضیا به مشکل میخوریم با اسمی که انتخاب کردن. شاید سیرکی باشه که قبلا کشف شده. محدودیت حروف داره، آره حتما باید 3 تا حرف باشه، 3 تا حرف بزرگ، کوچیک نباشه. 3 تا حرف بزرگ، بخاطر همین گفتن کپس لوکو بگین که بزرگ بنویسه. 3 تا حرف بزرگ و 4 تا عدد کنارش. و اونجا دیدین دیگه قبل از اینکه اسم بنویسیم اینجا یه علامت سوال بود. وقتی ما شروع کردیم به اسم نوشتن این علامت سوال محو شد، کلا رفت. یعنی شاید سیرک باشه. خب تا اینجا مشکل نداشتیم برای اسم گذاری. 3 تا حرف بزرگ، 2 تا حرف بزنین نمیشه؟ نه. شما که اسمت راحت‌تر آقا خانم، بزن AVA بعد مثلا سال تولدت رو بنویس یا هر عددی که دوست داشتی. من مثلا مخفف اسممو زدم MHD 1383. خب سوالی نداشتین بریم بعدی.
اکسپت رو میزنیم چون سریعک رو پیدا کردیم و اکسپت میکنیم. خب بقیه ها که سریعک نبودن رو ریجکت کردیم. آره عکس بیشتر برای ما مهمه تا SNR، ولی SNR برای خودش اهمیت بیشتری داره، بعضی جاها مهمه. شما که اسمتون طولانیه چطور لقب پیدا کنید؟ یه مخففی بزنید دیگه. آیهان مثلا بزن IHN. خب و یه عددی کنارش بشه 4 رقمی. ما با اینکه چی میزنیم مهم نیست، برامون اهمیتی نداره، ولی به هم بگین که چی میزنیم. گیسو، هر اسمی که خودت دوست داری، مثلا گیسو خرمپور بزن G K مثلا خرم KH دیگه و P. آره هر چی دوست داریم بزنیم، ولی تو گروه واتساپ یا پیوی تو واتساپ به هم بگین که چی زدیم که من یه موقع اشتباهی ندارم چیز دیگه بزنم. بعد اکسپت میزنیم. خب VS هم جالبه. آره MPV هم میشه، هر چیزی که دوست دارین، فقط کپیتال باشه، یعنی بزرگ بنویسین حروفتون رو و عدد 4 رقمی کنارش رو درست بنویسین. مثلا 1383 میزنید، فایل بعدیتون 1383 که من زدم باید بشه 1384 اگه سریعک دیگه پیدا کردین تو همین فایل، که یه موقع من اشتباهی چک نکنم که بگم فایلتون مشکل داره. خب اینجا چیزی میبینید رد بشه تو این نقطه. جلسه‌مون داره تموم میشه، زود باشین. تصویر یکی مونده به آخرمون، چیزی توش رد میشه. آره SGO هم میشه، چیزی نمیبینید که رد بشه. آفرین. ولی ما یه سری اینجا خطای توسی رنگ میبینیم که اینا اشتباهیه که تو عکس برداری انجام شده. خب یعنی تصویرمون وقتی رسیده به دست اون تلسکوپی که رو زمینه به ما فرستادن یه مشکلی داشته، این بخشش پاک شده. پس ما نمیتونیم اینجا بررسی کنیم کامل که آیا چیزی از توش رد میشه یا نه. آفرین، نمودارم یه خط صاف کلا زیر این قرمز است. پس از این نظر هم ما میگیم که سریعک نیست. خب بعدی که چک میکنیم چیه؟ SNR 8/5 4/7 3/4 4/8. از این نظر هم باز یه دونه عدد زیر 4 داره، میبینید؟ پس میگیم سریعک نیست. عدد بعدی که باید چک کنیم چیه؟ عدد G. اختلاف بزرگترین عددمون با کوچکترین عددمون. یه دونه 21 داریم، یه دونه 20 داریم، یه 22 داریم. 22 تا 20. خب 22 تا 20 دو تا عدد اختلافه. پس از این نظر میتونیم خیلی راحت دیگه تو ماشین حساب نزنیمش، به این که اصلا 2 تا اختلاف داریم، ما نمیتونیم سریعک حسابت کنیم. و اکسپت که نه، ببخشید ریجکت رو میزنیم. خب علامت سوالمون هم باش کاری ندارم، اسم گذاری نمیکنیم، ریجکت میزنیم. عکس آخرمون باز بشه 9/9. بازم اینجا یه تصویرمون پاک شده. چرا 20 فقط؟ ما عددامون 22 بود، کلاس آخراشه دیگه، تموم میکنیم. فایلمون رو بررسی کنیم بهتون دیگه تموم میکنیم. خب اینجا چیزی نمیبینیم، نمودارمون زیر خطه. خب SNR مون هم 3 داره، خیلی توش زیاد. آره نمودار صاف سریعک نیست، ولی باز باید همش رو چک کنید. عدد G مهمترین چیزیه که باید چک کنید. اگه عدد G مشکل داشت، اون موقع گفتیم فقط عکس مهمه. عکس یه بخش موضوعونه، بیشترین اهمیت رو عدد G یا همون عدد R داره. بعضیاتون R داره چون این پایین به جای G R نوشته شده. خب باز اونم درستش میکنیم. مهمترین بخشمون این عددها. اختلاف بزرگترین عدد 22 تا 21 ممیزه چنده؟ 21/5. چند تا اختلاف داره؟ میزنیم تو ماشین حساب. 22/1 بزرگترینمون بود دیگه. 22
21 منهای کوچکترین عددمون 21.5 21.5 مساوی میزنیم 6 یعنی زیر یک. شاید اوکی باشه، ولی چون نمودارمون کامل زیر خط بود و چیزی ندیدیم اینجا، ما ریجکتش میکنیم. خب سوالی نداریم از این بابت؟ گفتیم که فایل دانلود استوماتیکال رو موبایل چجوری بیاریمش تو لپتاپ. اون فایلی که لینک که براتون فرستاده بودم اونو توی کلامی که تو لپتاپتون سرچ کنید، یا باز بهتون الان توضیح میدم که چجوریه، فقط فکر نکنم وقت بشه. همون فایل رو لپتاپ بنویسید، لینک که براتون فرستادم، و اینتر بزنید خودش دانلود میشه. یا اینکه واتساپ رو کلامتون باز کنید. خب سوالی نداشتین. ما فایلمون رو بررسی کردیم، عکسامون هم تموم شد، چیز دیگه رو صفحه نیاورد برامون. اینجا ما یه پاکت نامه میبینیم، شما هم میبینین اینجا روش که وایسین زده send mpc چی بود all، بعد حالا زده ریپورت. خب پاکت نامه هر که بزنید یه همچین صفحه براتون باز میشه. بیارمش بالا که ببینید، بزرگترش میکنیم. خب بیارمش بالاتر، نمیشه. خب اینو باز میکنیم، بزرگش میکنیم، بزرگش کنیم، اینو بیاریم پایین، اینم بزرگتر کنیم. مال شما خالیه. آره، چون چیزی بررسی نکردید. اگر بررسی کنید چیزایی که کشف کردین رو اینجا براتون مینویسه، بخاطر همین خالیه برای شما. خط اول زده CODF 51، بخاطر اینه که این علامت پاکت نامه هست اینجا، اینو باید بزنید. این مشخصات چند تا خط اولش 1 2 3 4 5 6 خط اولش برای اون تلسکوپیه که عکس‌ها رو براتون فرستاده و تلسکوپی که رو زمین عکس رو دریافت کرده و برای شما میفرسته. 6 تا خط اول رو باهاش کاری نداریم، یعنی برای ما اهمیت خاصی ندارن، ولی شما باید نگهش دارین. خطای بعدی 1 2 3 4 4 تا خط نوشته که چی؟ نوشته کی بزنین چی شد؟ 5 تا خط شد. نوشته K14 GC9M. این سیاره که قبلا کشف شده بود و ما باید گزارشش میدادیم. حتما باید 4 تا خط از این اسم باشه، از این اسمی که اولش نوشته. اگر بیشتر یا کمتر بود بدونید یه جای کار اشتباه کردیم و برنامه رو کلا ببندین، دوباره تحلیل بررسیتون رو شروع کنین. ولی اگر 4 تا بود یعنی درسته. اسم بعدی که میبینیم MHD 1383، همونی که گفتیم سیاره که شاید باشه و گزارشش دادیم به ناسا. اینم باید باز 4 تا باشه. خب و در آخر هم یه خط نوشته که نوشته end، یه چند تا خط نوشته end و چند تا خط گفته که گزارشت همینه، تموم شد. خب شما اینو کلش رو انتخاب میکنید، کلیک راست میکنید، کپی میکنید و میاد توی دسکتاپ. یکم گیج شدی کجا؟ ما این پاکت نامه ها رو زدیم. این نوشته ها از هر اسمی که این ردیف اول نوشته شده باید 4 تا باشه. اگه کمتر یا بیشتر بود یعنی فایلتون رو اشتباه بررسی کردید، مشکل داشته وسط کار. خب همش رو انتخاب میکنید، کپی میکنید و میایید توی دسکتاپ. همه رو ببندیم، بیایم تو دسکتاپ. خب اومدیم توی دسکتاپ. اینجا یک کلیک راست میکنید، بخش نیو، بیاین پایین، اینجا داره تکست داکیومنت، اینو میزنید، بازش میکنید، یه همچین چیزی میاد رو صفحتون. خب من بزرگش میکنم. اینجا اون فایلی که داشتین و چیزایی که کپی کرده بودین
کلیک راست میکنید و پیستش میکنید و این نتیجه رو چجوری سیو کنید. ضبط رو که بزنید میاره که سیو میخوای بشه یا نه. سیو رو میزنید. اسم فایلتون رو حتما باید با اسمی که فایل دانلود شده مقایسه کنید. فایلمون چی بود؟ اینجا PS1 نیو پرکتیس 1. خب ما اینو از اینجا کپی میکنیم. خب اینم ببندیم. اینجا جای این اسم پیستش میکنیم. کنترل وی. خب PS1ش نیفتاد. چرا PS1ش هم افتاد. بعد یه فاصله بندازین، اسپیس بزنین، ادامهش اسمتون رو بنویسین. مثلا من میزنم مهدی خیابانی، اسم خودم. حالا کپیتال یا چیزش اهمیت خاصی نداره. خب خیابانی، اینتر رو بزنید. بعد اینو توی واتساپ برای من توی پیوی بفرستین. خب سوالی دارین؟ PS1 یعنی چی؟ PS1 یعنی این که اون عکسی که از فضا گرفته شده رسیده به دست یه تلسکوپی توی قسمت جنوبی زمین، مثلا تو استرالیا رسیده. PS2 اگه باشه چجوری باید سیف کنید توضیح میدم. PS2 اگه باشه یعنی یه نقطه‌ای توی ناحیه شمالی زمین رسیده، مثلا آمریکا. این تفاوت بین PS1 و PS2 تفاوت بین تلسکوپایی که رو زمین قرار گرفتن. چجوری سیوش کنید؟ گفتم دیگه. شما این فایل txt رو که باز کردید، نیو txt رو بزنید، یه همچین فایلی باز میشه. اون چیزی که توی اون پاکت نامه بود اینجا پیستش میکنید، یعنی کنترل راست رو میزنید و پیست میکنید. بعد اینجا حالا ضبط رو بزنید یا فایل رو گزینه سیو رو بزنید و فایل رو ببندید. در نهایت هم اسم اون فایلی که هست رو روی اینجا بزنید. ولی من اینجا یه اشتباهی کردم. چی؟ اومدم اسم فایل زیپ رو گذاشتم روش. شما بیاین این کارو کنید. این فایلی که باز میکنید بعد از اکسترکت فایل زیپمون، این بزنید، یعنی اینو x174p10 رو کپی کنید. خب و اینجا جای اون PS1 نیو پرکتیس 1 پیستش کنید و بعدش اسمتون رو بزنید. خب این شکلی بفرستین برای من ساده تره. حالا اگر شکل اولم فرستادین مشکلی نداریم بابتش. دیگه از تو نرم افزار گزینه سیو سند رو نزنیم. نه سند رو نزنیم. اگه سند رو بزنیم یه سری مشکلاتی پیش میاد، نتیجهتون به دست من نمیرسه، مستقیم میره برای ناسا و از اون نظر دیگه من نمیتونم کاری کنم. اگه جایی مشکل داشته باشین دیگه از دست من کاری بر نمیاد. هفته بعدم جلسه داریم؟ نه جلسه ای نداریم. اگر مشکلی داشتین حتما توی پیوی یا حالا هر جایی که دوست دارین از من بپرسین. این فایل تامینی سریع بعد از کلاس میفرستید. بعد فایل تامینی هم میفرستیم. پس اسم پوشه رو بزنیم. آره اسم پوشه رو بزنیم. بعدش اسم خودتون رو حتما بنویسین که من قاطی نکنم این فایلی که فرستادین مثلا برای آیهانه یا برای تاها یا کسی دیگه ای. چون من تو لپتاپ سیو میکنم از اون نظر باید حتما اسمتون کنارش باشه. واجب این اسپوزایی رو گزارش انجام بدیم. آره اگه هم ندادین حتما اسمتون رو بنویسین روش. حالا نمیخواد اسم اون فایل رو بذارین رو اون فایلی که قرار بفرستین، ولی اسمتون حتما توی اون پایین باشه، یعنی اینجا حتما بزنین مثلا اسم و فامیلتون نوشته باشه. خب PS1 و PS2 نداری بهت میگم بعد از جلسه فایل برات میفرستم که جاگذاری کنی.
نرم افزارت مشکل داشت. خب پیام بده دوباره بعد از وبینار، کامل توضیح میدم بهت. فایل رو که بررسی کردیم اینجا، خب پاکت نامه ها رو که بزنید یه همچین نوشته هایی میاد. اینو کپی کنید و توی این بخش تو دسکتاپتون نیو بزنید و اینجا تکست داکیومنت، حتما تکست داکیومنت باشه، ورد نفرستیم برام. باز کنید و اینجا پیست کنید. خب پیست که کردید سیف کنید، اینو برای من توی واتساپ بفرستیم پی وی. خب فایل تمرینی چجوری باید تو لپتاپ بفرستی؟ 4 دقیقه مونده. اینم توضیح بدم. اینجا توی کلم سرچ بزنید وب، خب وب دات واتساپ رو که بزنید خودش میاره براتون. باز میکنید. اینو نباید توضیح میدادم ولی خب چون بعضیاتون بلد نیستین توضیح میدم. باز که کنید یه همچین صفحه براتون میاد، میگه که برین تو واتساپ 3 نقطه بزنید و یا حالا اگه آیفونید این علامت چرخنده رو بزنید، بعد این لینکی که اینجا هست رو با گوشیتون اسکن کنید. اسکن که میکنید واتساپ براتون روی لپتاپ باز میشه. خب از اونجا فایلایی که تو گروه میفرستم رو دانلود کنید و رو لپتاپتون بیارید. اینم از این. 3 دقیقه مونده. کلاس تموم شد. فقط اینم بگم اینجا این کنسل رو بزنید، ضربدر این جدول رو بزنید، عکس‌ها رو کاملا ضربدر بزنید. صدامو دارید؟ قطع شده میرسه. خب ایلنا جانم بگو، صدات بازه. آدرس فایل چی هست؟ آدرس ها براتون میفرستیم. سلام آقای خیابانی. سلام. من برادر النا خانم هستم. بله. ما یه مشکلی برام پیش اومد و مجبور شدیم با یه آی پی وارد شیم. یه چیزی توضیحاتتون رو گوش دادم، عالی بود، تشکر، مرسی. فقط این که شما الان تو صحبتاتون گفتید که قبل از زدن سن برام بفرستید وگرنه دیر میشه و من کاری نمیتونم براتون بکنم. منظورتون چی بود؟ اون گزینه سند رو که رو لپتاپ بود توی نرم افزار اونو نزنید به هیچ وجه. اون نوشته ای که هست رو کپی کنید و تو این فایل تکست داکیومنتی که بهتون توضیح دادم اونجا پیست کنید و فایل تکست داکیومنت رو برام بفرستید. اون گزینه سند رو نزنید. یعنی قبل از این که گزینه سند رو بزنیم اونو برای شما بفرستیم، تاییدیه نهایی رو از شما بگیریم، بعد سند رو بزنیم؟ نه، سند رو وقتی از منم تایید گرفتین نزنید. کلا اون بخش رو وقتی کپی کردید توی اون فایل تکست داکیومنت اونجا یه گزینه کنسل داشت دیگه، اون کنسل رو بزن و فایل رو کلا ببند، یعنی اسومتریکال کلا ببند. ما با اون دیگه کاری نداریم. مرسی، خیلی ممنون. خودم برای ناسا میفرستم، یعنی از اون نظر مشکلی نداریم. خب جلسه داره تموم میشه. PS1 و PS2 هم میفرستم براتون. اگر مشکل داشتین مشکلاتتون رو حتما تو واتساپ بهم بگین تو پی وی که ببینم چی هست، بعد بهتون بگم چیکار کنید. سلامت باشید. اگه تو گروه واتساپ نیستین به خانم علیزاده یا مؤسسه نجوم پیام بدین، آساده بهتون میگم.